دقیقاً این نکته‌ای که پیامبر اکرم هشدار دادن تو حوزه تعلیم تربیت و آموزش پرورش. فرمودن ویل لاطفال آخر الزمان، نگران کودکان آخر الزمان در امت خودم. از دست کی؟ من آبائهم، از دست پدراشون، از دست پدر مادراشون. یه خیانتی است که پدر مادراشون به اینا میکنن. فقیل یا رسول الله من آبائهم المشرکین، پرسیدن منظورتون پدر مادرای مشرک و بیدین و لامذهبن بچه‌هاشون اذیت میکنن؟ فرمودن نه، من آبائهم المؤمنین، نه، از دست خانواده‌های مذهبی ناراحتن. پدر مادرای مذهبی، خانواده‌هایی که به اصطلاح متدینن، نگران بچه‌های خانواده‌های مذهبی هم در آخر الزمان. گفت چطور؟ فرمودن اولا بچه‌ها رو به لحاظ امکانات مادی سیر میکنن، همه چی برشون میریزن، ولی نگران دین بچه‌هاشون نیستن. تازه وقتی هم یه چیزی به اینا آموزش داده میشه، خود بچه میخواد عمل بکنه، ننه بابا میگن نمیخواد بکنه، پدر مادر میگن نمیخواد. مثلا اون میخواد روزه بگیره، نماز بخونه، بره مثلا اردوی جهادی، بره به یک جایی، میگن نه نمیخواد بری. تمام آرزوشون در مورد بچه‌هاشون، وقتی میپرسی آرزو چیه در مورد بچه‌هات، میگه از خدا میخوام مثلا مهندس بشه، دکتر بشه، خونه داشته باشه، ازدواج کنه، مشهور بشه، پولدار بشه، بره خارج، فلان، نه، زمین داشته باشه، امکانات. تمام آرزو مغز پدر و مادر این خانواده‌های به اصطلاح مذهبی توی همین حد، شعورشون در این حده. پیامبر فرمودن که فانا منهم بری و هم منی برآ، من اعلام میکنم من از اون پدر و مادر متنفرم و اونا هم از من متنفرن. من از اونا بیزارم، اونا هم از من بیزارن. خانواده‌های مذهبی آخر الزمان که بچه‌هاشون رو یه آدمای اینجوری، یعنی مفخور، خوشگذرون و با اهداف فقط مادی تربیت میکنن. اینجا مرکز مقاومت است.